دستگاه فرصتی یا سیستولیکی رانسازی دانا برای گرفتگی پیچیده و رسوبایی که بردگی داخل دستگاه ایجاد شده بود دستگاه داره ریپر میشه لیتیوماس داره ریپر میشه و ما سعی گران کردن که این حزب اولیت بود یا تکنیک چقدر تکنیک بود رابطه پیچه و الان کنیاسی نشون میدن این عملیات تصمیه و سکیورتی رزیسیون توسط فرهنگ با مثل مشخص و تکلی رسولایی که نیرسایی که از لیتیوم جدا شده پیچه شده و یک بار یک چندین مرحله منتظره انجام میشه ما باید یک مرحله حسابی باید که نهایتا به شفافی برسه یا الان راه شده دیسکین و کرومت میشه این دستگاه بدیدن پوزیتیو مثل داشت که باز از فوتوراپی و عملیات شیمیایی توی این $2 به دست شد. بعد از تقویه دوباره بودن محلول برای که این محلول اولش اینجوری نیست الان چی داریم اینجوری قسمت پایانی